سلاح‌های لیزری گونه‌ای از تسلیحات مدرن هستند که برای تخریب اهداف مورد نظر از لیزر استفاده می‌کنند. این نوع از تسلیحات برای اولین بار در دهه 70 میلادی طراحی و ساخته شدند. کاربرد این سلاح‌ها نابودی موشک‌ها، گلوله‌های توپ و خمپاره در حال پرواز اعلام شده. حتی در برخی کشورها سلاح‌های لیزری هوابرد نیز آزمایش‌های موفقیت آمیزی داشته‌اند و حتی سیستم‌های لیزری فضایی برای نابودی ماهواره‌ها یا موشک‌های بالستیک نیز پیشنهاد شده‌اند. سلاح‌های لیزری به چندین گروه شامل لیزرهای حالت جامد، شیمیایی و الکترون آزاد تقسیم می‌شوند. نخستین جرقه‌های طراحی و ساخت این سلاح‌ها به اواخر دهه 60 میلادی و نیروی هوایی آمریکا باز می‌گردد که این نیرو می‌خواست یک سامانه پدافند هوایی طراحی کرده و بسازد. نیروهای زمینی و دریایی آمریکا نیز چنین قصدی را در دهه 70 میلادی داشتند. البته این تلاش‌ها هیچگاه به مرحله محصول نرسیده و همه در مرحله پایانی آزمایش باقی ماندند. سلاح لیزری هوابرد که در داخل یک بوئینگ 747 قرار داشت، برای نیروی هوایی آمریکا ساخته شد. این پایان تلاش ها نبود و در دهه 80 با روی کار آمدن دولت رونالد ریگان در آمریکا ساخت سلاح‌های لیزری با کاربرد دفاعی و هجومی بیشتر شد. پیشنمونه هایی هم مانند هواپیمای بوئینگ 747 تولید شدند، اما این پروژه ها به علت هزینه های بسیار در سال 2011 در دوران رابرت گیتس وزیر دفاع اسبق آمریکا لغو شدند. البته پروژه های مشابه دیگری در سالهای پس از آن نیز طراحی و اجرا شده است. ریف آ60 یک لیزر گازی دیوکسید کربن ساخت روس هاست که به صورت آزمایشی بر روی یک هواپیمای ایلوشین 76 نصب شد. اتحاد جماهیر شوروی سابق که پس از پایان جنگ جهانی دوم در دوران جنگ سرد با آمریکا بود هم بیکار ننشست. آنها همزمان با فعالیت‌های یانکی‌ها در دهه 80 میلادی و برای مقابله با موشک‌های کروز آمریکایی جهت تولید سیستم‌های دفاع هوایی کوتاه‌برد لیزری سرمایه‌گذاری زیادی انجام دادند. هدف از طراحی این سامانه دفاع از پایگاه‌های هوایی اعلام شده بود. پس از تولید این سامانه از آن به شکل محدود استفاده شد، اما پس از فروپاشی شوروی این طرح‌ها به ظاهر متوقف شدند. البته روس‌ها دو نوع سلاح دیگر هم در این زمینه نیز طراحی کرده بودند. اما به نظر شما آیا ایران به فناوری سلاح لیزری دست پیدا کرده؟ در این باره باید گفت فناوری طراحی و ساخت سلاح‌های لیزری بسیار پیچیده و منحصر به فرد است، به نحوی که تاکنون فقط 6 کشور در دنیا به این فناوری دست پیدا کردند. صنایع دفاعی جمهوری اسلامی ایران نیز جزو همین کشورهاست که سلاح‌های لیزری را برای دفاع هوایی کوتاه‌برد و همچنین دفاع از تأسیسات حساس و حیاتی طراحی و ساخته است. چندین سال بود که گفته میشد ایران به فناوری سلاح‌های لیزری دست پیدا کرده، اما نخستین بار معاون سابق وزیر دفاع و رئیس شرکت سایران اول شهریور 98 آن را رسانه‌ای کرد. سرتیپ امیر شاهرخ شهرام گفت استفاده از لیزر در سامانه‌های توپخانه‌ای با دو هدف صورت می‌گیرد که می‌تواند به افزایش حجم آتش، تحرک و دقت کمک کند. یکی از جاهایی که ما از لیزر استفاده می کنیم برای آماده سازی سامانه های توپخانه‌ای و روانه سازی توپ و رادار است تا سامانه بتواند هدف را با دقت بالا ردگیری کرده و مورد اصابت قرار دهد. به گفته رئیس سابق سازمان سایران، صنایع دفاعی کشورمان در موضوع کشندگی دستاوردهای خوبی داشته که همه آنها تولید داخل هستند. برای مثال در دنیا متداول است که پرنده‌های رادارگریز خود را از لایه‌های کامپوزیتی می‌سازند تا هم رادارگریز باشد، هم سبک باشد و هم به تداول پروازی آن در هوا کمک کند. این بدنه کامپوزیتی در برابر لیزرهای پرتوان آسیب پذیر است و ما با استفاده از این لیزرها که در اختیار داریم می‌توانیم آنها را منهدم کنیم. 2 سال پس از آن جانشین نیروی پدافند هوایی ارتش در گفتگو
با باشگاه خبرنگاران جوان گفته بود اساساً بحث لیزر هم در حوزه درگیری و انهدام و هم در حوزه ارتباط لیزری و در بسیاری از حوزه‌های دیگر یکی از موضوعاتی است که بخش‌های مختلفی در حال کار بر روی آن هستند. به گفته امیر سرتیپ الهامی، وزارت دفاع با سرمایه‌گذاری در حوزه لیزر زیرساخت‌های آن را ارتقا داده و هم شرکت‌های دانش بنیان و دانشگاه‌های پیشرفته کشورمان نیز در حال کار در این حوزه هستند. نوع همکاری ما با وزارت دفاع نه فقط در حوزه لیزر بلکه در همه حوزه‌ها به این شکل است که ما یک نیاز را احساس می‌کنیم و می‌گوییم که امروز پدافند هوایی برای دفاع در مقابل یک نوع تهدید باید صاحب یک فناوری باشد. این توانمندی به دست نمی آید جز اینکه ما آن تکنولوژی را داشته باشیم. سخنان این دو مقام ارشد دفاعی کشور ما نشان از دستیابی به فناوری سلاح‌های لیزری دارد. همه این سخنان با انتشار تصاویری از سلاح لیزری ساطع به طور جدی مطرح شد. اما سلاح لیزری ایران چه ویژگی‌هایی دارد؟ این سامانه در صنایع دفاعی کشورمان طراحی و ساخته شده و مأموریت‌های آن عبارتند از حفاظت و حراست از اماکن حساس و حیاتی کشور. استفاده از این سامانه و نمونه‌های مشابه مزایایی هم دارد. مزیت کار با چنین سامانه این است که در مقابله با اهداف متخاصم مانند پهپادها و موشک‌های کروز متخاصم سرعت بالایی دارد. در این سلاح‌ها اشعه لیزر در مقابل هدف مورد نظر با سرعت نور حرکت کرده و تا زمانی که جریان انرژی وجود داشته باشد به شلیک ادامه می‌دهد. همانطور که در سخنان فرماندهان و مقامات نظامی کشورمان هم گفته شد، سلاح‌های لیزری در سازمان رزم یگان‌های پدافندی کشورمان برای مقابله با اهداف متخاصم قرار گرفتند. و اما بریم سراغ مزایا و معایب این سلاح. سلاح‌های لیزری معمولاً اندازه بزرگی دارند که قابلیت جابجایی آنها را بسیار کاهش می‌دهد. با توجه به روش‌های موجود برای ذخیره‌سازی، هدایت، تبدیل انرژی، امکان ساخت سلاح لیزری مرگبار قابل هم توسط یک نفر وجود ندارد. مهمترین امتیاز سلاح‌های لیزری صرفه اقتصادی قابل توجه آنهاست. هزینه هر شلیک یک سلاح لیزری فقط هزینه انرژی است که از طریق سوخت شیمیایی یا الکتریسیته به دست می آید. در بسیاری از سلاح‌های لیزری هزینه هر شلیک از $1 کمتر است، در حالی که گلوله‌ها یا موشک‌های با قدرت تخریبی برابر هزاران دلار قیمت دارند که باید هزینه‌های حمل و نقل و نگهداری را به آنها افزود. اینم از بررسی سلاح‌های لیزری. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.